فکر میکنی کاری هست که همیشه میخواستی انجامش بدی ولی عقب انداختی؟ رویای یه زندگی بهتر رو داری ولی توی عمل قدم برداشتن برات سخته؟ اینجا یک کم انگیزه که شروع کنی و دست به کار بشی. اگه باور داشته باشی که میتونی تغییر کنی و شروع کنی عادت‌هات رو عوض کردن، اون تغییر واقعی میشه. چارلز دویگ یه روزنامه نگار و نویسنده آمریکایی که بیشتر با کتاب The Power of Habit معروف شده. تو اون کتاب توضیح میده عادت‌ها چجوری زندگیمونو میسازن. بهترین آماده سازی برای فردا اینه که امروز بهترین خودتو انجام بدی. H. Jackson Brown Jr. نویسنده آمریکایی بود که بیشتر با کتاب Life's Little Instruction Book شناخته شد. یه مجموعه از نکته های ساده و کاربردی واسه زندگی. راز جلو افتادن، شروع کردن. مارک توین نویسنده و طنز پرداز معروف آمریکایی بود. کتابش مثل The Adventures of Tom Sawyer و Adventures of Huckleberry Finn هنوزم جزو کلاسیک ها حساب میشه. باور داشته باشی که میتونی نصف راه رو رفتی. تئودور روزولت 26مین رئیس جمهور آمریکا بود. به خاطر انرژی زیادش، اصلاحاتش و سبک رهبری ماجراجوانش معروفه. کوتاه‌ترین جواب اینه که خود کار رو انجام بدی. ارنست همینگوی نویسنده و خبرنگار آمریکایی بود و سبک نوشتن ساده‌اش و کتابایی مثل The Old Man and the Sea معروف شد. اینم بخشی از روش منه برای یاد گرفتن فارسی. اگه خوشتون اومد لایک کنید، کامنت بذارید و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیوی بعدی خداحافظ.